سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدید. امروز قراره با هم دیگه یه تارت آلبالویی خوشمزه و خونگی درست کنیم با یه خمیر ترد و فیلینگ آلبالوی فوق‌العاده‌ای که عاشقش میشید. اگه عاشق طعم ترش و شیرین آلبالو هستین، این ویدیو رو از دست ندید. خوشحال میشم تا آخر ویدیو من رو همراهی بکنید تا با هم دیگه مراحل تهیه تارت آلبالو رو ببینیم. خب برای فیلینگ این تارت خوشمزه احتیاج داریم به 1.5 لیوان آلبالوی هسته گرفته شده. داخل قابلمه میریزم، بهش نصف پیمونه شکر اضافه میکنم، میذارم روی حرارت، اجازه میدم تا شکر حل بشه و آلبالو آب بندازه. خب تا آلبالو روی حرارته به 1 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت 1/3 پیمونه آب سرد اضافه میکنم، خوب مخلوط میکنم. بعد به ترکیب آلبالو و شکر داخل قابلمه اضافه میکنم. خب وقتی اضافه کردم مدام هم میزنم تا نشاسته گله گله نشه و این ترکیب به غلظت برسه. خب فیلینگ که غلیظ شد حرارت رو خاموش میکنم، به اندازه 1 قاشق غذاخوری بهش کره اضافه میکنم. خب بریم سراغ درست کردن خمیر تارت. به 2 پیمونه آرد به اندازه نصف پیمونه پودر قند اضافه میکنم. این دوتا رو خوب هم میزنم تا کاملا با هم دیگه ترکیب شن. 125 گرم کره‌ای که همدمای محیطه اضافه میکنم و با نوک انگشت این مواد رو با هم ترکیب میکنم تا حالت پودری و شنی بشه. دوست عزیزم اگر این آموزش رو دوست داشتی لطفاً در پایان لایک کنید. اگر عضو کانال نیستید افتخار بدید دکمه سابسکرایب رو بزنید و این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. زنگوله اطلاع رسانی رو فعال کنید تا هر زمان ویدیوی جدیدی داشتم از اون مطلع بشید. ممنون. خب وقت اضافه کردن تخم مرغ رو اضافه و خمیر رو کم کم جمع میکنم. خمیر رو که در آخر چونه کردی اگه احساس کردی که خمیرتون حالت شکنندگی داره میتونید یه دونه تخم مرغ دیگه بهش اضافه بکنید. تخم مرغ رو جدا توی یه پیاله بزنید با چنگال، 1 دست که شد به خمیرتون اضافه بکنید و به آرومی باهاش ترکیب کنید. خب خمیر رو داخل کیسه فریزر میذارم و یه مقدار توی همون کیسه پهنش میکنم، میذارم یه 30 دقیقه داخل فریزر. خب 30 دقیقه گذشته، خمیر رو از توی فریزر بیرون میارم، چونش میکنم چون 1/3 رو باید جدا کنم. اون 1/3 که جدا کردم میذارم توی کیسه فریزر، برای روی تارت بهش احتیاج داریم. میذارمش داخل یخچال باشه و مابقی خمیر رو چونه میکنم روی سطح، یه مقدار آرد میپاشم و شروع میکنم با وردن پهن کردن خمیر. خب خمیر رو که پهن کردید، برای اینکه راحت تر بتونید انتقالش بدید به ظرف تارت، روی اون یه مقدار آرد بپاشید که هم خمیر به خودش نچسبه موقعی که رول کنین هم به وردنه. به این صورت اون رو رول بکنید و روی ظرف تارتتون پهنش کنید. خب امکان داره خمیرتون رو که پهن کردید مثل من کامل ظرفتون رو نپوشونه. با فشار دست یه مقدار از خمیر رو پهن بکنید تا لبه‌های تارت رو کاملا بپوشه. اضافه خمیری که از لبه‌های ظرف تارت بیرون زده، با استفاده از وردنه به راحتی میتونید کاتش کنید. خب روی خمیر رو برای اینکه موقع پخت
پف نکنه با چنگال چند تا سوراخ بزنید و فیلینگ آلبالویی که آماده کردیم رو روش بریزید. خب اون 1/3 خمیری که نگه داشتم رو روی سطح آرد پاشی شده. مجدد با وردن پهنش میکنم و به شکل نواری برش میزنم. خب اینم از نوارهای خمیریمون. مطمئنم که شما از من دقیق تری نوارها رو برش میزنید. برای من نوارهام بعضی جاهاش نازک و بعضی جاهاش خیلی پهن شد. بعد به این شکل روی تارت بچینید و اضافه هاش رو مجدد با وردن کات کنید. خب برای رومال هم به یه دونه زرده تخم مرغ 1 تا 2 قاشق غذاخوری شیر اضافه کنید. با چنگال خوب بزنید تا یک دست بشه و با قلم روی خمیر بمالید. با دمای 165 درجه به مدت 35 تا 40 دقیقه بذارید داخل فری که از قبل گرم کردید. خب اینم از تارت خوشمزمون. به این صورت از قالب جداش کنید، بذارید تا کاملا خنک بشه و بعد میتونید برش بزنید و نوش جان کنید. شما سبز تارت فوق‌العاده خوشمزه‌ای میشه. اگر درست کردید حتما نظرتون رو داخل کامنت برام بنویسید ببینم خوشتون اومده یا نه. خیلی ازتون ممنونم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. قدردان وجود نازنینتون هستم. لطفاً لایک ویدیو رو هم فراموش نکنید. تا ویدیوی بعدی خیلی مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.